نیک محمد ولد سلطان محمد از قریه سارک ولایت بلخ می باشم. از طریق غوندی 831 قلوردوی هفتی ولایت بلخ پوسی دیدیار شدیم. سلا به خاطر ازی گرفته بودیم که در وطن ما شورایی غلبه کرده بود، به خاطر از او ما سلا گرفته بودیم. ما در پوسی دیدیار که تعلق گرفتیم به خاطر که وطن ما، مردم ما، وطن ما آباد شد. به خاطر ازی ما سلاح خود در پوسی دیدیار دادیم. فارم مرغداری را ما به خاطر می انتخاب کنیم. از طریق دیدیار یک پای ماشین چوچکشی دادن، 400 تخم دادن. دیگه به خاطر مواد و همین چیزایش برای ما دادن. ما میره چوچکشی کردیم. این چوچه مرغ به خاطر 21 روز این ملایه خود طی میکنه، در 21 روز این چوچه میبره. بعد این چوچه 21 روز که برآمد او را ما نگاه میکنیم. به خاطر 5 ماهگی که شد تخم میته، ما نفقه خود پیش ببریم. یک روز برای ما آمدن درس دادن، ما یاد گرفتیم، با ماشین برای ما تسلیم کردن. ما سابق عامل تکنیک خوند بودم، ماشین 5000 روپیه بود. حالی از او کده همی پوسی دیدیار که ماشین برای ما دادم، ماشین چوچکشی را از او کده حالی بسیار روزی ما خوب است. سابق در کوه گوشنه تشنه میگشتیم، اینال فعلا سر چوچو پوچی ما، سر اولادای ما آرام آسوده هستیم. اولادای ما رو میبینیم، میشینیم، در مکتب سوق میتیم، در یک ملا سوق میتیم که نماز خدا یاد بگیره، مکتب خدا بخونه. اولادای ما خوش است از ما که پدری ما پیش ماست. ما فقط دمی برادرای خود، اندیوالای خود، رفقای خود که میگیم بیایم پوسی دیدیار شوه. ما که امیتو شدیم، 10 سال 14 سال گشتیم، در به در از خانه خود دور، از اولاد خود دور، از اونا خواهش میکنیم که بیان در پوسی دیدیار شود. امیتور در شق یک زراعت، در شق یک نجاری است، در شق آیینگری است، در شق فارم مرغداری است، بیا سم بگیره آرام شوانو تا زندگی خود دوام بیته پیش اولادای خود. نام ما پریکال انتظار، عضو دفتر جرمن اگرو اکشن. نیک محمد خان یکی از جمله بینیفیشری های ماست که اینا دیدیار شدن و ما بر از اینا ماشین دادیم. اینا یک دوری از اینا رو ما همراهشان کمک کردیم و دوری دوم خودشان توانستن که چوچکشی نماین. کسایی که دیدیار شده فعلا برای همه ما شما معلوم است که وطن ما آرام شدن دیگه. سلاحی که به دست داره به دردشان نمیخوره. بهتر است به خاطر آرامی وطنشان، بهتر است به خاطر آرامی اولادشان، خانوادهشان اینا سلاح خود تسلیم کنن و در پروسه دیدیار بیاین و در پهلوی فامیل خود زندگی کنن و از کمکایی که دیدیار همراه از اینا میکنن مستفید شوند و بتونن یک زندگی خوش با فامیل خود بگذرانند. بیاین زندگی نو خود آغاز کنیم.